سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز هم با یک آموزش خیلی مهم اومدم خدمتتون که خیلی درخواست داشتین و معمولا بیشتر افراد دچارش میشن در طول زندگیشون. مشکل دیسک کمر. البته یک اشتباهی در مورد دیسک کمر رایج هستش که همه میگن دیسک کمر دارم. خب ما هممون دیسک کمر داریم، دیسک بین مهره ها رو هممون داریم. پس مشکل چی هستش؟ مشکل بیرون زدگی دیسک هستش یا سرخوردگی مهره. این مسائل ایجاد میشه که دلایل مختلفی میتونه داشته باشه، مثلا اینکه اضافه وزن داشته باشین، مثلا حرکات ناگهانی کرده باشین، فشار اومده باشه به ستون مهره هاتون و باعث بیرون زدگی دیسک بشه. حالا اینکه چی کار میتونیم در موردش بکنیم؟ اولا اینکه اگر که مشکلتون حاد باشه ممکنه که پزشکتون به شما اجازه تمرین نده تا مدتی. بنابراین اول باید کسب اجازه بکنید از پزشکتون، چون بستگی به مرحله‌ای داره که شما درش هستید. و بعد اگر که پزشکتون به شما اجازه داد، این تمرینی که امروز میخوام بهتون آموزش بدم بسیار بهتون کمک میکنه. حتی جنبه فیزیوتراپی داره، بنابراین حتما تمرین بکنید ولی با کسب اجازه از پزشکتون. قبل اینکه بریم تمریناتمون رو انجام بدیم ازتون میخوام که این ویدیو رو حتما لایک بکنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید که هر موقع ما براتون ویدیو میگذاریم نوتیفش براتون بیاد. اگرم که نظر و پیشنهادی دارید حتما به ما منتقل بکنید، چون این ویدیو رو هم بر اساس پیشنهاد شما و درخواست شما داریم تهیه میکنیم. خب برای انجام تمرین چیز خاصی هم نمیخواین، فقط یه تخت یا حالا اون فضایی که میتونید روش دراز بکشید یا بنشینید، مثلا متتون یا یه صندلی هم داشته باشید برای تمرین نشستمون کفایت میکنه. پس برید وسایل رو بیارید که تمرین رو با هم شروع کنیم. برای انجام تمرین اول میخوام به روش صحیح به پشت دراز بکشم. حتما این رو توجه کنید و مثلا وقتی میخواین شب بخوابید هم این نکته رو در نظر بگیرید. ببینید وقتی که میخوایم به پشت دراز بکشید به این شکل قرار میگیرین. اول ساعد ها رو میذارید، بعد مهره به مهره تخته پشت رو رها میکنید و موقع خواب شبانهتون یک بالش هم زیر رانتون میگذارید و بعد پاها رو رها میکنید. خیلی بهتون کمک میکنه. چه افرادی که مشکل دیسک رو الان دارین، دیسک بیرون زده، یا افرادی که اصلا سالم هستید ولی میخواین از کمرتون محافظت بکنید. همینجا قبل اینکه تمرین رو شروع کنیم به پهلو رو هم بهتون توضیح بدم. پس وقتی به پشت دراز میکشین بهتره که یه بالش زیر ران بذارید و وقتی به پهلو قرار میگیرین همون بالش رو که سبک هم باشه بین دو تا زانوتون به این شکل قرار میدین. خیلی بهتون کمک میکنه که از کمرتون محافظت کنید. خب برای تمرین اولمون میخوام که پای راستتون رو قشنگ خم کنید روی شکمتون. خب دستتون رو بر اساس زانوتون تنظیم بکنید، یا زیر ساق اگه مشکل زانو دارید، اگه مشکل ندارید روی ساق. بعد پای دیگر رو کامل قشنگ سر بدید. 5 شماره نگه میداریم. اگه اینجا احساس درد دارید، چون معمولا کسی که دیسک بیرون زده دارن ممکنه توی پا احساس تیر کشیدن رو داشته باشن. اگه دیدین وقتی که پاتون دراز هست داره این تیر کشیدن تشدید میشه، پا رو خم نگه دارید. ولی اگر که این حالت رو نداشتید میتونید که به این شکل صاف نگهش دارید. پس 5 شماره نگه میدارم، 5 ثانیه و بعد پا رو برمیگردونم. میخوام 5 دور با پای راستم این رو تکرار بکنم. پس دوباره ببینید بالا تنه من کاملا رها هستش، ریلکسه، نمیخوام که بالا تنه رو حرکت بدم. به این شکل کف پا هم کاملا ریلکس هستش. خب راند سوم، 5 شماره، مرسی. و میرم برای راند چهارم. سرشانه من رها هستش و راند پنجم، 5 شماره. خیلی عالیه. خب حالا میخوام برم سراغ پای دیگه. دوباره به همون ترتیب میرم سراغ پای دیگه به این شکل. 5 شماره نگه میدارم. میبینید چقدر خوب فضای پشت کمرتون داره استراحت میکنه، فشرده میشه به زمین. گودی کمرتون کاملا داره فشرده میشه. 5 شماره نگه میداریم. دوباره راند سوم، نفس. عالیه. و راند چهارم، متشکرم. انقباض تو سرشانه ندارم، نفس جاریه. و راند پنجم، بسیار عالی. نفس. خیلی خوبه. خب اینو ما میخوایم جفت پا هم انجام بدیم، یعنی 3 مرحله داره.
مرحله سوم جفت پای. ببینید جفت پاها رو میاریم توی شکم. باز اینجا اگه مشکل زانو دارید خب قاعدتا باید دستتون زیر ساق قلاب بشه، اگر نه روی ساق. حالا من اینو با این قسمت اول یعنی زیر ساق اجرا میکنم براتون. روی شکم فشرده میکنی، 5 شماره نگه میداریم، نفس جاری هستش. بعد آروم برمیگردم، یه استراحت میدم، دوباره میرم تو تمرین. به این شکل 5 شماره مکس دارم، نفس جاری هستش. حتما هر روز با این ویدیو حداقل 1 دور تمرین بکنید تا 3 دور اگه فرصت دارین تو منزل هستی که خیلی خوبه که تمرین بکنید. راند 4 هستش، نفس خیلی خوبه. و راند 5. مرسی، متشکرم. خب تمرین اولمون که 3 بخش داشت به پایان رسید. استراحت کنید، آماده انجام تمرین بعدی بشید. خب آماده تمرین بعدی میشیم که به این شکلی که به پشت دراز میکشین. خوبه که 2 تا دستتون رو هم به این شکل ببرید زیر لگن. اگه مشکل مچ دست دارین نمیتونین، یه پتو بذارید زیر لگنتون. بعد ببینید به این شکل پا رو 90 درجه گرفتم. 5 شماره نگه میدارم و بعد آروم کف پا رو میارم روی زمین. باز مثلا میتونید دست رو خارج کنید، ببینید که اگه دستتون رو خارج کنید براتون بهتره یا نه، چون 2 حالت ممکنه باشه. بنابراین الان ببینید به این شکل دست رو بردم کنار، برمیگردم. باز راند 3 رو به این شکل میرم که ببینید آروم پا رو برمیگردونم. راند 4 دوباره خارج میکنم. خودتون تست کنید. و نکته مهم اینه که در طول این تمرینات هر جا دیدید مثلا داره پاتون تیر میکشه یا به کمر داره فشار میاد، بعد تمرین رو متوقف کنید. خب 5 شماره و برمیگردم، دست رو خارج میکنم، استراحت میکنم و آماده انجام تمرین بعدی میشم. خب برای تمرین بعدی مجددا پاهاتون به این شکل خم هستش، دستتون هم کنار بذارید. ببینید من پیچ نمیخوام انجام بدم، دقت کنید، فقط خیلی آهسته پاها رو به راست و به چپ کمی نوسان میدم. باعث میشه که دیسکتون انگار جا بیفته، سر جای درست خودش قرار بگیره. راند 3 راست چپ، 4 دم و بازدمتونم جاریه، 5 پس خیلی نوسان نمیدی، خیلی ملایم، لگن اصلا جدا نمیشه، 8 خیلی خوشاینده این تمرین وقتی که با دامنه محدود کار کنید، 9 و 10. خب اینو 3 راند 10 تایی میخوایم انجام بدیم. راند دوم با من انجام بدید. هر روز تا 3 وعده میتونید این ویدیو رو پلی کنید و همزمان با من تمرینتون رو انجام بدید. 5 6 7 خیلی نرم، 8 میبینید حتی رو تختتون هم میتونید انجام بدید، 9 و 10. خب یکم مکس میکنم. راند 3 رو میخوام شروع کنم. 1 دم و بازدم جاریه، 2 3 4 5 6 دامنه حرکت رو میبینید محدوده، 7 خیلی نرم، 8 9 و 10. مرسی. یکم استراحت میکنیم و آماده انجام تمرین بعدی. خب آماده انجام تمرین بعدی میشیم. مجددا پاها خم هستش، پای راست رو میندازم رو پای چپم. من با این دست آروم میکشم به طرف زمین، قرار نیست به زمین برسه، فقط کمی کشیده میشه پاتون، یعنی حتی لگنتون هم بلند نشه. 10 ثانیه نگه میداریم و بعد آروم برمیگردیم. مجددا با همین پا تکرار کنید 3 دور، 1 2 3 به همین ترتیب. بعد آروم برمیگردم و راند 3.
پس ببینید خیلی کششتون باید ساده باشه، ملایم باشه. مرسی. حتما تنفستون هم جاری باشه. میتونید حتی چشماتون هم ببندید. خب ببینید تفاوت راست و چپ چقدر محسوسه. حالا 3 راند هم با سمت دیگه انجام میدم. ببینید به این شکل. دستو میذارم پشت پا، آروم میکشم کمی پایین. پس لگن من جدا نمیشه. کشش خیلی زیاد نباید باشه. 10 ثانیه. آروم برمیگردم. راند 2. خیلی التیام بخش هستش این تمرین. خستگی کمرتونم برطرف میشه. مثلا از اداره که برمیگردید این تمرین رو میتونید انجام بدید و دقت کنید که حتما نباید مشکل دیسک بیرون زده و مثل این رو داشته باشید. آدم های سالم هم خیلی خوب میتونن از این ویدیو استفاده کنن. خیلی عالیه، متشکرم. خب استراحت میکنیم، آماده انجام تمرین بعدی. تمرین بعدی یکی از مهمترین و التیام بخشترین تمرینات هستش در مواقعی که دیسک بیرون زده داریم. به این شکل که باز به پشت دراز میکشیم، پاهامونم خمه و برای اینکه مطمئن بشید که تمرین رو درست دارید انجام میدید، میتونید 1-2 راند اول دستتون رو ببرید گودی پشت کمرتون. ببینید به این شکل. حالا از این زاویه نشونتون میدم که ببینید. پس 1-2 راند اول میتونید به این شکل دستتون رو بذارید که مطمئن بشید دارید درست اجرا میکنید. بعد در واقع یک تیلتی در ناحیه لگن ایجاد میکنم، انگار به طرف بالا حرکت میدم فضای لگن رو و همزمان کمر رو به سمت زمین انگار که دارید محکم میکنید، فرو میره انگار. بنابراین الان دستتون باید تحت فشار باشه. این یعنی که دارید درست انجام میدید. 10 ثانیه نگه میدارید ولی تنفستون جاریه. شکمتون هم نگه دارید، یعنی عضلات کور رو میخوام که حفظ کنید، نگه دارید. 10 شماره که این فشردگی رو در واقع نگه داشتید بعد رها میکنید. حالا میتونید دیگه راند دوم وقتی مطمئن شدید که درست اجرا کردید اصلا دستتون رو خارج کنید. ببینید به این شکل. من دست رو میبرم بالا که ببینید فضای پشت کمر رو به این شکل. یعنی لگن به طرف بالا کمی تیلت داره، نه اینکه جدا بشه بلکه یک تیلت داره، یک چرخش به سمت بالا داره و قسمت گودی کمرتون رو فشرده کردید به زمین. نفس جاری، شکم رو نگه داشتیم. 10 ثانیه حداقل نگهش میداریم و بعد آروم رها میکنیم. یه راند دیگه هم اجرا میکنیم، 3 راند. پس به این شکل میبینید بسیار تمرین مفیدی هستش. خیلی عالیه، نگه دارید. مرسی و رها میکنیم. استراحت میکنیم، آماده انجام تمرین بعدی. خب برای تمرین بعدی آماده میشیم. این تمرین رو خیلی روش احتیاط داشته باشین، یعنی مطمئن بشید که حالا روند درمانتون به خوبی داره طی میشه و اگه دیدید که به درد میرسه یا لگن رو کمتر لیفت کنید یا اینکه اصلا این تمرین رو میس کنید. خب ببینید به این شکلی که باز پاهامون رو خم کردیم، میتونید پاهاتون رو جفت کنید یا کمی از هم فاصله بدید. کف دستاتون رو به زمین هستش و با فشاری که به کف دستا و پاها وارد میکنید لگن رو جدا میکنید. وقتی لگن میاد بالا زانو نباید باز بشه و اینجا شما مکس دارید، میشمارید. 5 شماره نگه میداریم، بعد آروم مهره به مهره از بالا میخوابونیم. دونه دونه مهره ها رو زمین قرار میدیم تا برسیم به محدوده ساکروم و دنبالچه. خب دوباره میرم بالا. 5 شماره مکس دارم، شکم رو ول نمی کنم. قرار نیست خیلی لگنتون لیفت بشه. به حد بدن توجه کنید. مرسی. و دوستانی که در کنار دیسک بیرون زده تنگی کانال نخایی هم دارن، خیلی کمتر باید بلند کنن لگنشون رو، به خاطر اینکه خم به عقب ها خیلی برای افرادی که تنگی کانال دارن توصیه نمیشه، ولی معمولا برای افرادی که دیسک بیرون زده دارن اتفاقا مناسب هستش. خب یه راند دیگه. مرسی. 5 شماره مکس دارم، برمیگردم. اینو در مجموع میخوایم 5 راند انجام بدیم. پس میریم برای راند 4. شکم ول نشه، یعنی اصطلاحا ما میگیم پف نده شکمت رو. مرسی. مهره به مهره میخوابونم و راند 5.
نفس جاریه. مرسی. برمیگردم و خودش رو در واقع میتونید وقتی که اجرا کردید بلافاصله کانترپوزش رو هم اجرا بکنید. کانترپوزش به این شکل اتفاقا برای کمر خیلی خوبه. آروم به راست و چپ گهواره میزنید. دقت کنید که ضربه نمیزنید، خیلی نرم، در واقع مکملی هستش بر اون خم عقبی که تجربه کردید، التیام بخش هستش. و بعد آماده میشیم برای انجام تمرین بعدی. خب آماده تمرین بعدی میشیم. مجددا به پشت راست کشیدم، پاهام خمه. بعد دستم رو میبرم پشت ران راستم. پس ببینید به زانو کار نداریم، به ران کار داریم. بعد پا رو اگه تونستید که صاف کنید که خوبه، اما ممکنه که حالا مراحل درمانتون کامل نشده باشه و وقتی که صاف میکنید تیر بکشه. میتونید کمی خم نگه دارید. خب منم با پای خم اجرا میکنم. و بعد پنجه رو به طرف خودتون میکشید به این شکل و نگه میدارید. 10 ثانیه نگه دارید. مرسی. بعد آروم آروم پا رو برمیگردونیم، یه کوچولو استراحت میدیم، مجددا با همین پا به این شکل. پس میتونید کمی خم نگه دارید، پنجه رو به طرف خودتون بکشید. 10 ثانیه نگه دارید. خیلی خوبه و آروم برمیگردم. تغییرات پای راست و چپ رو کم کم موقع تمرین متوجه میشید. یعنی اون تفاوتی که پای راست و چپ با همدیگه داره، به خاطر اینکه روی یک پا دارین تمرین میکنید. 10 ثانیه نگه میدارم. 3 راند کافی هستش. مرسی. خب یکم استراحت بکنید، پای راست و چپ رو مقایسه کنید، میبینید چقدر فرق کرد و اثرش رو بر فضای کمر و ستون مهره ها خیلی خوب میتونید احساس بکنید. حالا برو سمت دیگر رو انجام بده به این شکل. حالا این سمت رو با پای صاف براتون اجرا میکنم به این شکل. ببینید به شرطی به درد نرسه. خیلی خوبه. آروم برمیگردونم. برای راند 2 آماده میشم. پنجه رو خوب بکش. مرسی. و برای راند 3 آماده میشیم. پنجه، نفس جاری. خیلی عالیه. خب استراحت میکنیم و آماده تمرین بعدی. خب برای تمرین بعدی باید بغلتید به روی شکمتون و چون قاعدتا مشکل کمر دارید توصیه میکنم که یا مثل من رو تختتون انجام بدین تمرین رو، یا اینکه زیر شکمتون یه پتو نازک تا شده حتما قرار بدید. این تمرین 3 بخش داره. هر 3 بخش رو هم توی یک سکشن براتون اجرا میکنم. بخش اول به این شکل که خیلی ساده هستش و خیلی التیام بخش هستش. ببینید شما وقتی که رو به شکم قرار میگیرید، روی پاتون هم قشنگ خوابیده هست، پاها یک کوچولو از هم فاصله باید داشته باشه حتما. بعد یک گونه‌تون رو، من گونه راستم رو گذاشتم به این شکل روی زمین قرار میدید، دستاتونم کنار پاهاتون، کف دستا رو به سقفه. بعد شروع میکنید موقع دم شکمتون رو به زمین فشرده میکنید، انگار باد میکنید شکمتون رو به زمین، و موقع بازدم شکم رو رها میکنید. یعنی در واقع دارید تنفس شکمی رو به شکم انجام میدید، یعنی خوابیده. چشم و دهانتون بسته هست، با بینی نفس میکشید. 10 تا نفس شکمی بمونید. با هر بازدم تمام فضای شکمتون، کمرتون، باسنتون، سرشانه هاتون رو رها کنید. بنابراین تا 10 نفس شکمی بمونید. خیلی التیام بخش هست. وقتی که 10 نفس شکمی تموم شد، حالا میتونیم بریم سراغ مرحله دوم. اگر که خیلی حالا وضعیت کمرتون حاده، حالا درسته که اجازه پزشک رو داریم، ولی ممکنه که مثلا مرحله 2 براتون سنگین باشه. میتونید تا یه مدتی مثلا چند هفته با این بخش ویدیو تمرین کنید، یعنی فقط بخوابید، تنفس شکمی رو داشته باشید. بعد که بهتر شدید، روند درمانتون طی شد، میتونید مرحله 2 و 3 رو هم انجام بدید. خب ببین مرحله 2 به این شکله. یعنی من
قسمت بازو رو عمود کردم به ساعدم، کف دستم هم رو زمینه و اصلا انقباضی توی سرشانه و گردنم ندارم. لازم نیستش که تیلت چانه هم داشته باشین، یعنی این شبیه ابوالهوله اما ابوالهول نیستش بچه که یوگا بلد هستین. پس ببینید به این شکل قرار میگیرم، یعنی انگار که مقدمه‌ای بر ابوالهول رو میخوایم اجرا بکنیم. تو همین وضعیت میمونید 10 ثانیه. دقت کنید که شکمتون کاملا رها داره حرکت میکنه با تنفستون. پوبیس استخوان اندام تناسلی رو فشرده کردین ولی رها هست باسنتون، انقباض ندید به باسن. بعد 10 ثانیه که تموم شد آروم پیشونی رو روی دستاتون قرار بدید، یکم استراحت بکنید، برید برای راند دومش. اینو میخوام 3 راند اجرا بکنید. دقت کنید که هیچ انقباضی توی سرشانه ندارید، صورتتون کاملا روبروه، یک قوس ملایم الان دادید به کمرتون که کاملا سیف هستش. یعنی دوستانی هم که تنگی کانال دارن میتونن انجام بدن. پس بنابراین 10 ثانیه میمونم، نفس جاری هستش. بعد آروم آروم به این شکل پیشونی رو میذارم روی دستم، یکم استراحت میکنم، برای راند سوم آماده میشم. پس این انگار که رفتن به تمرین ابوالهول هستش، دیگه تیلت چانه نداریم. نفس جاریه. 10 تا نفس بمونید. خیلی خوبه. باز میریم یکم استراحت میکنیم. حالا مرحله 3 رو هم همینجا بهتون میگم. باز مرحله 3 رو هم کسانی که حالا روند درمانشون رو دارن طی میکنن میتونن انجام بدن و دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارن ترجیحاً انجام ندن، چون خم عقب تقریبا پیشرفته هست. ببینید به این شکل که شما اول دستتون رو خم نگه میدارید و بعد از همونجا آرنجتون رو صاف میکنید. باز اینجا دقت کنید که انقباض اضافه در ناحیه لگنتون یعنی قسمت باسن ایجاد نشه. اینجا هم میتونید تا 10 ثانیه بمونید، اما نکته داره. ببینید اصلا انقباض تو سرشانه و گردن ندارم و جایی که احساس میکنید درد داره میاد میتونید از تمرین خارج بشید. آروم برمیگردیم به این شکل و برای راند 2 آماده میشیم. این رو هم میخوایم 3 راند 10 تایی اجرا کنیم. باز اینجا وقتی که آرنج صاف میشه دقت کنید که انقباض اضافه در ناحیه سرشانه و گردنتون ایجاد نکنید. تا 10 ثانیه حداقل میمونیم. باسن رو رها نگه دارید حتی المقدور و بعد برمیگردیم. خب برای راند 3 آماده میشیم. باز به این شکل تا 10 ثانیه. حالا اگه سختتون بود کمتر بمونید، فشار نیارید اصلا به خودتون. مرسی. لازم نیست خیلی دستو به طرف خودتون بیارید چون اون دیگه خیلی پیشرفته است. خب 10 تا که تموم شد، چون باز یه خم به عقب خیلی در واقع میشه گفت پیشرفته رو به نوعی تجربه کردین، کانترپوز نیاز دارین. اگه زانو درد دارین که به پشت قرار میگیرین و گهواره میزنین مثل همون تمرینی که داشتیم. اگه زانو درد ندارید از همینجا میتونید برید به سجده به این شکل، یعنی دستو میذارین و بعد قشنگ خودتون رو گوله کنید. ببین دست کشیده هستش، بکشید قشنگ پشتتون گرده. میتونید تا 10 نفس شکمی بمونید که گودی کمرتون انگار که اصلاح میشه، التیام پیدا میکنه و بعد بلند میشین و میشینید و آماده انجام تمرین بعدی میشین. خب آماده انجام تمرین آخرمون شدیم. وقتی که در وضعیت نشسته قرار گرفتیم میتونید لبه تخت یا مثلا مبل صندلیتون بشینید، قشنگ کف پاهاتون رو زمین باشه. بعد پای راست رو میندازید رو پای چپتون. اینو تو محل کارتون هم خیلی راحت میتونید که اجرا کنید. به این شکل با همین دست چپ هم دارم زانوی راست رو کمی به طرف خودم میکشم. حواسم هست که سرشانم رها باشه. این رو میتونید تا 5 ثانیه نگه دارید و بعد برمیگردونید. 5 دور با همین پا اجرا میکنید. ببینید به این شکل سرشانه رهاست.
برمیگردونم. پس کشش خیلی نباید زیاد باشه ولی محسوس هستش. خیلی خوبه. راند 4 لگن سبک نشه. پس مثلا شما اگه توی اداره هستین هم میتونید خیلی راحت این تمرین رو اجرا کنید. خیلی خوبه. برمیگردیم. خب میبینید الان سمت راست و چپتون خیلی با هم متفاوت شده. پس بریم برای سمت دیگه. به این شکل میکشم. خیلی قرار نیست به بالا بیارید. ما فیتنس نمی کنیم. هدف دیگه ای داریم. مرسی. برمیگردم. راند 2 سرشانه رهاست. پس کشش ملایم. میخوایم در ناحیه دیسک بین مهره ها تاثیر بذاریم. کاری به شکم پهلو نداریم که فیتنس کنیم. قضیه فرق میکنه. دقت کنید. مرسی. راند 4 نفس جاری سرشانه رها. متشکرم. راند 5 کشش ملایم. خیلی التیام بخشه. خودتون وقتی تمرین کنید متوجه میشید. خب تمرینمون به پایان رسید. مرسی که منو همراهی کردین. شاد و سلامت باشید.